دوستا و خامای گل سلام. در نظر از ما شما هم شاید ویدیو روش کردن، چرا که ما بسیار زیاد ریاکشن قومار در زیر یزو ویدیو وش کردم. یو ویدیو که ما در روز ذکر شدم ما امروز روش کردم. یگو آدم که خود خور مگه ما افسری محکمه جنگلیات هستم، یک اینترویو میده استاده دبلیمز واکینگ تریکی که از پالوی کو تیر میشه. او کسته اشاره مونه طرف از او جگر که از رگو گلزاری باکلو مگه که از رگو درخت کشت کرده، سرسبز کرده، یک ریزه باغچه تایپ کسته اونجا جور کرده. مو کسته اینجی چند هزار کسته درخت کشت کرده. خب در زیر زو قوما کسته زیاد ریکشن زده که خب یار چرد رو مگه امیر خب از رگو جور کرده، تو کی جور کرده. خب به هر حال برای از ما چر دلچسب ما چر میخوایم یک دوباره کسته گپ دیم. در نظر از ما در چیم از ما که ما دلچسبی از او ای بود نه که تو امی باغچه که جور شده دل خب ما چند سال درو فالو منی نه منی از شما کسته یک ولک ویدیوهای باکلوی ازرگو روش کردن که اونا لایف بیلچه دگیرش هستن، از درخت راو میدن، کچره جمع منن، گل میشنن و مردمار نصیحت نکیار من شما کچره نکن یا منجی شما گو کار نکن و یک بلوک از بیرو هم کسته ولی یک بلوک تیوی رپورت هم کسته شما وش کردن جور کردن که دیگه مردم از دیگه قوم هم اومدن کسته درباره زو د اردو زبان هم کسته درباره زو جور شده، حتی که د پشتو هم درباره زو رپورتینگ ویدیو جور شده. باوجود این قدر سال که یک چیزی که ویدیو ریکاردینگ شده مسلسل و خودون ازی اونایی که خودون هم مگمو کسته بحکلوی خودون چه کسته ویدیو کدن از یک دیگه خوره ریکاردینگ کده. خلاصه به هر حال کافی زیاد ویدیو اویدنس هسته که موگه یاری باغ کسته چطور جور شد یا چطور شنده شد یا مثلا گلزار باکلو کسته چطور در وجود آمد. باوجود قصد که ریکارد باوجود از اینکه مردمات تهنو زره یعنی تا ببین خود درو بلیم درو کارم شد دیگه حالا مردمات کسته گواهایش زنده شاهد است. این منی علاقه مردمات کسته استاده میشه مگه ما کسته چند هزار دنه درخت کسته منچ کشت کردی و مردم رو پوره ایگنور نه، یعنی پوره یک آزری که دیگه علاقه ششته کلانه از نه یا باکلو از نه کسته مادن کی کارار کردن اونار پوری شرکست ایگنور نه، پوری شرکست نظرانداز نه، تمام کردیت کسته صرف در نام از خود میده. خب این کسته خود تمامیش خبر است منی زی گو نوگب چیز است، نوگب است، نوگب خونی است، مطلب وہ چیزی که مود زین کنی شما لیولی تعصب را توختین، مطلب شما ما خبرم شما تمامیش نوتیس کردین، لیکن این کسته شما میتونین از دینوان یک پیمایش کسته بیلین، شما کسته انمیر دینوان یک میجرمنت کسته بیلین بس توخکن که در تاریخ کسته چطور شده نه، مطلب وقتی که تاریخ لکایم شده اونچ کسته چقدر دست اندازی شده. یک چیزی که در عصری از مو پیشچیم خوش منی یک آدم ماه بالکل د دلیری کسته پوره قوم را کسته اگنور اینال مثلا منی ساینتیفیک پیپر هم نه، مطلب یک آدم که مثلا لکایی نه پیپر شاید شما کسته وش کده باشن او کسته داره یک چی فاتر خو مثلا مو یک آدمی که مین ایدیا مزو است و پیپر را کسته لکایی نه بس قد ازو کسته یک بلوگ آدمای دیگم کسته همکاری نه، یک آدم است میتونه لیب شیر کسته جور کده باشه، خب یک آدم کسته میتونه ایدیتینگ کده باشه، یک آدم میتونه کمیسی شرکست بخشایش لکایی کده باشه، یک آدم مطلب مختلف آدم بعض اوقات کسته شما مینگرنین کسته دبره یک پیپر که لکای شده 20 نفر 30 نفر کسته لکای میشه بزو 5 6 نفر لکای گرز باچ ایتال کسته نام شرکست میدن. خب یالی پاسیبیلیتی است که مطلب محکمه جنگلیات د گوت ماده باشه گو چند گو چند درجن درخت کسته دگو موسم بهار کسته کشت کده باشه امکان چسته. خب از حق شی موشت نه که اون گفت یار مو کسته محکمه جنگلات یعنی مردما کسته د زور صوت خینی درختار کسته کشت کردن او دادن حفاظت کردن کامیاب کردن محکمه جنگلیات هم کسته پالوی کوششای مردمی کسته موم کسته یعنی قز درخت کسته کشت کرده باز او موشت یک صحیح ریپرزنتیشنی یک واقعه یک صحیح رپورتینگ یک واقعه نه که مده منش تعصب نمیشه. شما خبر هستند که اکثر یزو درختار مردما کشت کرده واو باکلو کسته هر روز میمادن و رارم که الله جور کردن مردم اوش کردن که مردم آمادن خارجم کردن سنگار میده کردن رارو کسته برش مردم جور کردن. ها می حکومت هم مطلب یک کنتریبیوشن داره که مثلا گو طرف سړک کسته پختنه یا گو چیز دیگه هم کسته برش جور کرد تو خنال مثلا اصل بنیادی کار مردم کده پس حکومت هم د پالیش گو ریزه پیزه کار کسته د پالیش کده
بزینم خاطر تو باید اردوی شروع کنی نه که مثلا بگار اینی کار مردم کرده بزینش کس د پالیش حکومت کرد لیکن یک وقتی که تو د منی علاقه یک مردم استاده میشی فول د دلیری کستا فور یک مردم را کستا توی نمینگرنی که ایگنور منی ایر کستا مردم هم تعصب شما اندازه دین که اگر یک گلزار یا یک چندن درخت را که یک باکول ازرق کستا که کشت کده یک جای چیزا کستا جور کده یک سرسبز جای کستا که جور کده اگر او را کستا اینا نمیتونه بینگر نه مثلا تعصب د زولی ولسته که یار کنتریبیوشن چند باکولی که ریکاردد ویدیوشی جور شده تمام چیز معلوم دار کرده است او را نمیتونه بینگر در عصری از مو که شواهد تمام است شما اندازه دین که اگر شما در پاست برین اینال شما کم دورتر برین ده حق آزره کسته چطور شده چطور کانتریبیوشن های آزره ایگنور شده مثلا چطور کسته آزرگور کسته کارایی که آزرگوشته دیگه کسته بلیش کلیم کده که مطلب مو کده بس همزی خاطر کسته تاریخی آزره یک ایسیش که مو میگنی بالکل دارک است بالکل مو دوارش معلومات بالکل هیچ چیز هیت نداره بس همزو خاطر کسته نو نسلی آزره که مایه اونا که موجوده آزره میگنه یا اونا که مور میگنه تو اونا وقتی که میگن یار لکایید نیه ریکارداید نیه چیزا که نیه اونا خیال نه که آزره کسته از بیخی درخت یا از بیخ گو سنگ گفته آزر گو از بیخ گو بوتا از بیخ گو سنگ رنگه گو بوتا و اچانک کسته ظهور کرده آزر کسته از خود خیلی چیز نبوده بس ما خالی کسته ذکر از خاطر ازی نکردم که مطلب ما گو آدم را کندیم کنم یا مطلب ما گو ریاکشنری ویدیو جور کنم نه ما خالی دینوانی یک گواه میدم ما خالی شمور میگم که مو زنده گواه یک واقعه مو تبال زنده وش منی روی از مو یا گو کسته دیده دلیری ما پوره قوم را کست یک منی یک رول چی برای یک ریزه چیز رول مردم توتالی ایگنور نه دیگه شما اندازه دین که اگر گو کارای کتا کی بوده چطوری قوم کست ایگنور شده چطور مثلا کست پوت کرده که مطلب قوم یک کنتریبیوشن نداشته یا این قوم وجودت نداشته یا این قوم زبانت نداشته پس همزو خاطر کست که مو موگی آزرا که کلو که مونی یک ریزن چی وجهشی نیست که مطلب مو چمکور والا کست تعصب مونی مو خبر است که گرد برد از مو لیولی تعصب قدر بالسته که اگر مو آزرا نکنی یک جنریشن بعد امو ریزه پیزه کارایی که بی مردم مونه امونا هم کست توتلی اونا کست تای خاک میشه اونا کست پوت میشه یا کست او دنامی فارس میشه او دنامی تاجیک میشه یا دنامی گو کس دیگه میشه چرا که اگر تو گفتی ما زبان فارسی هستم ما آزرنی هستم یا ما از این قوم هستم ما افغان هستم یا ما این هستم یا مو هستم بزو چیکار نه که گو ریزه پیزه کارنامه که تو درین امونا هم کست دنامی دیگه کس داده میشه دنامی از خود است داده نمیشه کنتریبیوشن است بالکل ایگنور میشه صرف ما مقصد از ویدیو نبود که ما گو آدم رو کندیم کنم یا ما مطلب تایم شمار زنی کنم مقصد از ما بود که ایر شما در عنوان یک اویدنس بگیرین شما ایر در عنوان یک میجرینگ تیپ بگیرین شما ایر که صرف بگیرین در عنوان یک ریزه واقع نگیرین مثلا این بگیرین که یار مثلا اگر یک آدم میتونه انتر قد شما کنه و گورم سرکاری ملازم هسته اورم دزو دور زنده دیگه شما اندازه دین که دیگایز نکسته د چی لیول چطور کسته قوم را کسته ایگنور نه کوشش نه تحقیق کنه کوشش نه چیزا کنه قد لیولی تاسو دوستا بخشش باشه مطلب یک گبر خود تو د 2 منیت هم کسته گفتم تنستی لیکن ما میخواستم امپورتنس نشو بدم از خاطر ما ریپیت کردم و رفتم خب شما اگر گو سوال دارین گو تنقید دارین گو ایده دارین دزما بیرسنین ما کسته خوشحال میشم خلق بیلن روزتم تو من روزشم خوش شاوتم تو من شاوشم خوش جهان تشکر